خارجه مجاهد و فعال و استاندار انقلابی متدین آذربایجان شرقی. ترحم على محمد وآل محمد الحين وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والمسلمين والمسلمات الأحياء. اللهم إن هؤلاء المسجين قدام آذانهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم منهم إلا خيرا. اللهم إنا لا نعلم منهم اللهم إنا لا نعلم منهم إلا خيرا ولا نجد من دونك ملتحدا. وصل على محمد وآله الطاهرين. الله أكبر الله أكبر. رحم الله من قرأ فاتحة معیز و بزرگوار انقلاب با رئیس جمهور شهید، امام جمعه شهید و زندار انقلابی شهید و همراهانشان. سلامت که شما نوح کشتیبان و عید ملت ایران و جهانید. همه با هم حسین حسین شعار ماست، شهادت افتخار ماست. آقا بیا که از سفر یارت رسیده، خورشید اگر با هر کس وفا کرده است با تو رو سپیبان جمهوری اسلامی است این جان. نصرت نصیب ما شود تا سر زینه. آینه 40 منزل کنار سنگ بودی، با بیقرار داغ مظلومی غریبی. گریه کنان روزت دستان اهل بیت را تا شام. صلی الله علیک یا حسین. خادم امام رضا در روز امام رضاست. سلطان خراسان به همه با هم صدا میزنیم الله اکبر، الله اکبر. رئیسی هنوز در گوش ماست که در فراق حاجقا در این میدان یک سید ابراهیمند انشاءالله. اکبر. هر کجایی صدا بزنید ترین جلوه جلوات رسانیدند. یاد و نام شهدا از امروز میگوییم. شهید خدمت رئیست به ساحت شهدا، خصوصا سید شهدای خدمت شهید سید ابراهیم رئیسی دیدند در جاده خدمت شهدا را این بار از مدعیان افتاده بودند از پا مقام رضا رزقشان شد. کسی روزه اکبر خوانده است که به هر گوشه نشان از میدود انگار رضا را دیده است. قصه عشق حرف میبارد و سنگینی داغی با او ایستادی. حاج آقای رئیسی شهید ما ایستادی صف اول. چشم این رود 40 ساله به دریاست هنوز یک جهان.
بیخبر ماهای مادر رو سفید کردی، آخرشم شهادت رو گرفتی از ضربا، بس که تو روز التماس هر شهید کرد. حسین وای حسین وای حسین، من شم جلوتر بود دیر رسیدم، من سر تو دوا بود ناله کشیدم، من سر تو رو دیر رسیدم، من دیر رسیدم من. وای حسین باید دنبال پرچم تا ابد، پرچم تا ابد مون. شهیدی که شدی عاقبت به زین واژگو، سلام الله gedim balalarını baş üstüne getirin. Biri dedi ama gördün dedim Geydar, Zülcenah'ın sen... با همین ذکر انشالله یادت میاد تو تشریف چقدر دلتنگ بودی. فرم خیر مردم تبریز، مردم سلام آقای قاضی احتیم بدن آقای مدنی. ایران اسلامی olsunlar بهترین هدیه و بهترین ruhları yad olsun با همه سوره تلاوت edin. مرحبا شما. خیلی حادثه ناگواری بود برای همه ملت، به خصوص مردم منطقه، چرا که آقای رئیسی نماد خدمت انسانی و جهاد برای مردم. خیلی حادثه ناگواری بود برای همه ملت، به خصوص مردم منطقه، چرا که آقای رئیسی نماد خدمت انسانی و جهاد برای مردم. کسی که مؤثر بوده و داشته خوب کار میکرده رو از دست دادیم و هنوزم به خاطرش ناراحتم، هنوز باورم نشده انگار.
خوشحال میشن. با نام حسین به استقبالشون برو. بگو امسال 40 رضا، یا امام رضا، یا حسین، یا حسین. این دیگه یه جوکه. به نظر من این جوکه هیچ وقت هیچ کسی، میگم ما سالهای اول انقلاب که نه این توان نظامی رو داشتیم، نه این به اصطلاح پشتوانه مردمی اقتصادی، به این قدرت نبودیم. اون موقع کسی نتونست یک وجب از خاک کشور ما رو بگیره. الان بعد از وعده صبح صادق اگر کسی بخواد همچین فکری بکنه، قطعا ما باید به عقل همچین فردی شک بکنیم. تلاش کردید که کمتر خون ریخته بشه. مردم اومدن پای کار شما. هر کی صدای منو میشه. امام رضا، آی مردم خادم امام رضا اومده. چقدر امید داشتن که از وضعیت مثلا موجود عوض بشه، بهتر بشه شرایط، و درسته اوضاع سخته ولی با وجودش خیلی امنیت داشتیم. چجوری از شهادت رو گرفتی؟ خلأ چندانی تو نظام به وجود نمیاد با نبود ایشون، بلکه ممکنه به خاطر این اتفاق و به خاطر این وحدتی که ملت از خودشون نشون دادن در این حادثه، نظام بتونه هم در مسائل سیاسی و مسائل بین الملل هم مسائل اقتصادی قوی‌تر از قبل هم حرکت بکنه. بگو یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین، به سمت گودالت. رحمت الله علیه، شهید خدمت، شهید جمهور. ملاحظه می‌فرمایید بر دوش خادمان حرم حضرت معصومه سلام الله علیها انشالله یک مراسم مختصر و کوتاهی در وای حسین، وای حسین، وای حسین. من شم جلوتر بود، دیر رسیدم من، سر تو دوا بود، ناله کشیدم من، سر تو رو دیر رسیدم من، دیر رسیدم من. وای حسین، وای حسین، وای حسین، وای حسین، وای حسین. یا نبود مگر به کربلا کفن، به غیر بوریا نبود. معتبر است هنوز در همه جا سک. خداحافظ ای برادر زینل، کجا ایستادی؟ به یاد شهدای بحرین ما شرمنده. کجایی کردید شما به اطاعت از ولی، انشالله ما هم دیگر بود، بس که تو روز التماس هر شهید کرد. لقد لفتكم المغاكم